خود من یک الگوی زنده ای از رها شده از این بیماری هستم. اگر نمی رفتم خارج از شهر، اگر نمی رفتم مکانی که جنگل بود، کوه بود، فضای خارج از شهر و ترافیک بود، زندگی نمی کردم 2 ماه، متوجه بیماریم نمی شدم. نمی فهمیدم بیماری یعنی چی. بیماری فقط ترک مواد مخدر نیست. این بیماری برای کنترل کردنش خرجی نداره. خیلی ها خرج میکنن براش، خیلی ها درمان های گوناگون میگیرن، روانشناس میرن، کلینیک های گران قیمت میرن، خب دارندگی و برای زندگی. ولی من این پیامو بدم بهتون، این بیماری خرجی نداره. ترک کردن عملی نیست. مواد مخدر رو میتونید ترک کنید، ولی بیماری همیشه با ماست. به خاطر اون یک راهکار، یک فرمولی رو باید رعایت کنه. روش زندگی رو باید بیمار عوض کنه. میشه تغییر کرد. تغییر کردن هم درد داره، ولی هدیه‌اش آزادیه.